दिलकशी शहीदा दिलकशी हुसैनियत के चरागों की रोशनी शहीदा कि दिलकशी देना किया गुनाह में बढ़ता कर्म गोयों ने जैसे थी नवासी रसूल की देना हुसैनियत के चरागों की रोशनी जो
हुसैनियत के चराहों की रोशनी जरा मुश्किल था हिजाब में भी जहाँ से गुजरना मुश्किल था वहाँ पे कैसे खुले खड़े रहे और अली के लाल कलाशा धड़म उठा तुम्हारे बाजू में जिसे दो नकल बधी हुसैनियत के चराहों की रोशनी तमाम हुए आज़ाद शाद आज़ाद ही जिंदगी तमाम हुए खुदो सकी देना हुसैनियत के चराहों की रोशनी देना मोहम्मद आए खून शहीदा की दिलकशी हुसैनियत को बकायत निजे निसार मिले यज़ीदियत के मुकाबले नहीं झुके ज़ियाए
रसूलिया मोहम्मद मुस्तफ़ा बवाज बुलंद सलावत। सलाम गरीबुल वतन या हुसैन, सलाम शाह खूनी बदल या हुसैन, नूरे चश्म शाह ज़मन या हुसैन, सलाम शाह खूनी बदल या हुसैन, कर जाना ज़िबाने खुदा ज़िखूनत मुअल्ला शुदत करबला, शुनीर बामे सुअसैबात बमिसले चिपा के बुआद हल्लता, मुझे आहा बरे पर सलिया हुसैन, सलाम शाह खूने बदल या हुसैन, सलाम गरीबुल वतन या हुसैन, सलाम शाह खूने बदल या हुसैन। मोहब्बत वाली की मोहब्बत सलावत। أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على رسوله وحبيبه خير الأنبياء أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الأئمة المعصومين الغر الميامين، سيما بقية الله في الأراضين، روحي أرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في فرقانه المجيد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. الصلوات بقلب محمد وعلى اللهم صل على محمد وآله. اول ما از محضر تمام شما بزرگوارا معذرت خواهی کنم. میرا ट्रैफिक بوده کم ذره टाइम لگید تا که من به خدمت شما برسیم. دویمه عرض از ما بعد امو هر شامنا مسئله است. انشاءالله ما یک صلوات میخوایم پیش تشریف بریم تاکه برای مومنین که شما بعد ما جایی داشته باشند. یک صلوات بخوایم پیش بریم بر محمد و آل محمد. برای خوشنودی قلب مهدی فاطمه با آواز بلند صلوات.
इंशाअल्लाह ज़ियारत करबला ब मारिफत नसीब शुना बावाज बुलंद सलावत अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरज अजरुकुम अल्लाह इंशाअल्लाह। अज़ीज़ान गिरामी, दिशा वो मौजूदी गुफ्तगूई खुरा खिदमत शुमा आगाज करी मो गुफ्तम की यकी از مفاهیم عجیب و غریبی که در من فضای دینداری انسان کچی غیوری مشه مسئله گناه است و متاسفانه این مسئله گناه دو مفاهیمی است که برای از ما غلط بیان شده و خیلی قد حقیقتی از این مسئله آشنایی ندارند. یک خطای انجام میدم، یک اشتباهی انجام میدم، در او خود و ضرر میرسندم، اما خداوند متعال مایم مگه تو مرا ناراحت کردی، تو نافرمانی از مرا کردی، بیا از ما معذرت بخوای. انسان باید بداند، مودش او عرض کردیم در ذهن شما اگر باشه، در مرحله اول، در قدم اول انسان باید این چیز را باور کنه که گناه در مرحله اول یعنی نابود کردن از خود. در اولین قدم یعنی گناه یعنی ضربه زدن به خود خود رو خراب می‌کنی. در اولین مرحله تو باید این چیز را درک کنی، بفهمی شد، بفهمی که خطای از تو یک عملی یک عکس العمل داره، یک اثری داره، یک اثری منفی داره و او اثری منفی به طرف از تو مایه داره، باید بدانی. اما متاسفانه جوانهای از ما امروز یک کانسپتی غلط نسبت به گناه داره. خیال مونن که گناه یعنی فقط یک مقدار خدا ناراحت میشه، خاطر خدا ناراض میشه و بعد مول خدا را راضی مونی و قصه ختم. نه، این کانسپت نسبت به گناه بسیار غلط است. این باید چینج شد. در مرحله اول تو باید بدانی که گناه یعنی به خود ضرر رساندن، گناه نقصان داره. اینو باید بدانی. این قسم کانسپت کسته. بعضی های دیگه باید چی رنگه عجیب و غریب کانسپت داره. اونا خیال مونن که اونا هم شبیه هم زنا است، لیکن کم ذره فرق مونن. اونا مایم موگه که گناه فی نفسه چیزی بد نیست، ضرر نداره. موگه گناه به ذات خود نداره. خب چیه؟ کی ضرر داره گناه؟ آدم که هم زنا پرسان کنه، تو که میگی گناه به ذات خود ضرر نداره، نقصان نداره، پس گناه چیه؟ موگه گناه عزیزان وقتی که موگه یک انسان دیندار و یک انسان معتقد و یک انسان با ایمان موگه مای قد خدا یک اگریمنت دکایی مونه، قد خدا قرارداد بستنه که خدایا ما از بعد یعنی دستور انجام میده و اگر دستورات خدا را ای آدم از بعد انجام نده این کار یعنی چی میشه؟ گناه میشه. این کار یعنی میشه گناه. یعنی این رنگ تصوری غلط داره که گناه بد بند مونه برای که ما کدام دین را در او قبول مونم، آیا ما اعتقادی برای خدا پیدا مونم یا نمونم، آیا دین را ما قبول مونم یا نمونم. اگر دین را قبول کردم در من فضای دین داری مادم خدا رو یک اگریمنت خدا کردم، ما دیندار شدم، برای خدا اعتقاد پیدا کردم، یک قرارداد که خدا بست که از بعد اگر برای دستورات عمل نکنم این کاری از نام شده اشته شدن گناه. و زلبا خودشون خبر است مگر دین یک پرسنل میتر انسان، دین یک سلیقه‌ای مسئله است. میگو که دین قبول مونه، میگو که دین قبول نمونه. و زو بعد ما چون که ایگو دین را قبول نکردم در من فضای دین قرار نگرفتم، پس ما از یک مفهوم خطرناک و از یک مفهوم شوم در نام گناه ما در امان هستم. گناه در ما ضرر نمیرساند. گناه فقط برای امونایی است که قد خدا یک اگریمنت بسته دین را قبول کرد. ما که دین ندارم برای من گناه ضرری ندارم. باز همون کانسپت غلط.
خیال مونه که گناه فقط مسئله دینی است. در حالی که عزیز من خیال تو راحت کنم، گناه اصلا هیچ ربط به دین نداره. گناه هیچ ارتباطی به دین نداره. تو چاقو بگر دستای خور کچ کنو، تو گفته میتونی که ما چون دین ندارم بس چاقو که دستای کچ کنم بس باید درد نکنه دستای نشونه، باید دستای کچ نشونه. نه عزیز من، ربطی نداره. تو دین داشته باشی دین نداشته باشی، چاقو دستای تو کچ مونه. شراب را امروز مدیکل ساینس ثابت کرده که چقدر بد نقصانات داره. حالا قرآن کو 14 سال پیش گفته بود که شراب عقل را زایل مونه. اسلام 14 سال پیش گفته شراب عقل انسان را از بین میبره. امروز مدیکل ساینس ثابت کرده. یک دانشمند امات از طرف یورپ خدمت علامه طباطبایی رضوان الله تعالی علیه صاحب تفسیر المیزان و شما چرا میگین شراب حرام است؟ علامه طباطبایی حالا بحث‌های فقهی و علمی یاد نکرد که تا او سمجھاو کنه که حالا اصلی حرام شدن شراب به خاطر مثلا بعضی از مسائل باطنی و خیلی چیزای دیگه که اصلا عقل بشر به دنیا نمیرسه. علامه طباطبایی آمدن مضرات ظاهری شراب را برایش بیان کرد. عزیزم شراب عقل انسان را زایل مونه، به خاطر امزی حرام است. این بنده خدا تعجب کرد، گفت واقعا شما خاطر امزی میگین؟ گفت بله. گفت یعنی 14 سال پیش اسلام میگفت؟ گفت بله. گفت ما تازه زمانی دنیای بست تکنولوژی پیشرفت تازه مدتی نتیجه رسیده که شراب عقل را زایل مونه. شما توقع عزیزان گرامی، سلز بدن انسان، خلیه های بدن انسان، هر جای بدن انسان که سلز خراب شده اوی صلاحیت را داره که دوباره خود رو ریکور کنه. هر دیست و لش میشه سلز خراب میشه دیگه. این سلز و این خلیه ها این صلاحیت را داره که خود رو دوباره چیکار کنه؟ ریکور کنه، جور میشه. هر جای تنها جای بدن انسان که دوباره سلز ریکور نمیشه و دوباره جور نمیشه سلز دماغ است، برین سلز است. و شراب مای چیکار مونه؟ برین سلز استور نابود مونه، خلیه های ذهن استور نابود مونه. امدو خاطر خداوند متعال میگه شراب نخور، ذهن تو زایل کن، عقل تو زایل میشه، دیگر ریکور نمیشه. حالا علاوه از این رو ثابت شده جگر را خراب مونه، گردن خراب مونه، هزار بلا در سر انسان میاد، هزار بلا در سر انسان همین مسئله میاد. خب حالا یک کسی که دین نداره میتونه بگه خب ما چون دین ندارم پس ما که شراب بخورم این نقصاناتی از من نمیرسه. میتونه بگه میگه تو خدا کنه دین داشته باشی، خدا کنه دین نداشته باشی، ربطی نداره. امورنگه که شراب اگر یک انسان دیندار بخوره او را دمزی بدبختی ها مبتلا مونه، امورنگه یک انسان بدین مگر بخوره دمزی بدبختی ها مبتلا میشه. که در دنیای غرب شما این وزنین گرده اکثر جرم ها و جنایت ها بعد از شراب خوردن انجام میگیرن. چرا؟ چون شراب عقل را زایل میکنه، نقصان داره، ربطی هم که دین است تو نداره. خدا کنه تو برای دین اگو دین قبول داری یا نه تو اگو خدا کنه اتیست باش، ربطی نداره. یک روایت از سلام برایشون بخوان عجیب است واقعا. ما اینی چیزا رو نفهمیدیم، نه از دین و اینی چیزایش نشنیدیم. باور کی ندارم جمله را مارکس مگفت یا لنین مگفت یا دیوید هیوم میگفت امروز، نمیدونم یا استیفن هاکینز مگفت به خدا این آرتیکل‌ها دا بارش دکای میگه فلانا چی جمله‌ای گفته. بابا امیر مؤمنان هم دیگه باگو. امام علی علیہ السلام میفرماید لو لم ینه الله سبحانه عن محارمه لوجب ان یجتنبه العاقل. امام علی میگه اگر خداوند متعال از حرامها انسان را منع نمیکرد باز هم میگه انسان عاقل باید از اونها دوری میکنه. چرا؟ چون عقل انسان میگه یاری کار دا ضرر توی نکو میکار را. امام علی علیہ السلام این جمله که ربطی هم به دین نداره، کاملا یک جمله عقلانی و منطقی. از محارم و از حرام ها انسان را منع نمیکرد یک انسان عاقل باید هم میگه بازم باید از این کارا دوری میکنه، چون دا ضرر شد، چون دا ضرر شد. کاملا یک جمله عقلانی و بسیار خوبصورت و لوجیکل جمله است. انسان دا یاد از داستانی مفته کی یک صلوات بخوانیم بر محمد و پروردگار عالم میگه رسول ای حبیبی از من برو از طرف از من خدا در اومده. خوب توجه داشته باشید، خدا میگه ای رسول ای حبیبی از من برو از طرف من خدا از جعفر شکر کن. از کدام جعفر؟ همون جعفری که بعداً
در نام جعفر تیار مشهور میشه که نماز چی هم در بسیار مؤثر نماز است نماز جعفر تیار. خدا در اون ای رسول ای حبیبی از من برو از طرف من خدا از جعفر تیار تشکر کنو. خدای به خاطر چی؟ تو در از یک بنده رو تشکر کنی به خاطر چی؟ مگه برو تشکر کنو به خاطر بعضی از خوبی هایی که جعفر قبل از اسلام داشت. به خاطر بعضی از خوبی هایی که جعفر تیار قبل از اسلام و خوبی ها را داشت. خدا ما پیش جعفر تیار میفرماید ای جعفر خوشا خداوند متعال در ذریعه از ما در واسه تشکر میخواه کنه به خاطر بعضی از خوبی هایی که تو قبل از اسلام داشتی و خدا مرا گفته که جعفر پرسان کنه که اون خوبی ها چی بود؟ چی بود اون خوبی هایی که تو قبل از اسلام داشتی و به خاطر در خدا تو تشکر مونه در چی بود کوئی جعفر؟ حضرت جعفر تیار موگه یا رسول الله چون خداوند متعال امر کردم تو خاطر ما موگه اگر اونم گفت مانم خب چیه؟ و یا رسول الله ما بعضی از چیزها را قبل از اسلام از دوری مکردم که بعد از اسلام اونا را حرام قرار داد. یعنی خیلی از چیزها را که اسلام حرام قرار داده ما قبل از اسلام هم اونا دوری. ای جعفر تو به خاطر چیه اونا دوری مکردی؟ خدا گفته بود تو نه هنوز دینی نمده بود، پیغمبر گفته بود نه هنوز پیغمبری نمده بود. خب به خاطر چی؟ گفت یا رسول الله گفت عقلی از ما اجازت نمیده که ما اونا را انجام بدیم. مثلا جعفر تیار گفت یا رسول الله ما قبل از اسلام در زندگی لب به شراب نزدم. در زندگی مگه لب به شراب نزدم. چرا ای جعفر؟ مگه چون عقل از ما فهمیده بود که این نقصانی از ما ضرر داره ما نخورد. نقصان داره برای ما نکرد. یا رسول الله ما در زندگی بت را عبادت نکردم. سر به دوری سنگ مقام نکردم یا رسول الله. هیچ وقت. چرا ای جعفر؟ به خاطر چی؟ چون مگه عقل از ما اجازت نمیداد ما دوری سنگ سجده کنم. عقل از من اجازت نمیده. یا رسول الله ما در زندگی گناهی کبیره زنا را مبتلا نشدم. به خاطر چی؟ یا رسول الله عقل از من اجازت نمیده. ما چون دیدم که در ضرری از مثلا ما انجام ندادم. الله اکبر. رسول خدا صلی الله علیه و آله که میشنوم و دیسپای برای شان جعفر میرن و جعفر واقعا که تو مگه شایسته از مقام است که بعد از شهادت خدا عملی بهشت تو دودن پر بیده که تو همیشه در فراز چرا در اون حال ایرنگ برخورد منقد جعفر چرا خدا در اون تشکر من چون خدا خیلی خوشحال شده. چرا؟ چون یک بندهش در اون فایده خود در اون کار کرده. اگر بنده خدا در نقصان خو کار کنه خدا ناراحت میشه. ای جوان اگر در فایده خو کار کنی خدا خوشحال میشه. اما متاسفانه برای شما ایرنگ خدا را برای شما معرفی نکرده بود تا بد معرفی کردن خدا را برای ازموشون. نعوذ بالله. تا که تنستن ترس دادن مورد خدا. تا که تنستن متاسفانه بعضی از علمای قدیم و همچنین علمای حاضر جوانهای مورد ترس دادن از دین. ترس دادن متاسفانه. نه عزیزی من خیلی نازنین است. خدا خیلی خوبصورت و زیبا است. خدا خیلی مهربان است. خدا خوش نداره تو در ضرری از خود کار انجام بدی. چون خوش نداره تو به ضرر از خود کار انجام بدی خدا حتی حاضر است برای از تو نزد کائنات قربان هم مثل خداوند متعال قدر تو خدا خوش داره. چرا امانی در یک روایتی پیغمبر خدا فرمود که حیا بسیار چیز خوبی است. هر کس که حیا داشته باشه از گناه ها و بدی ها دوری میکنه. هر کس داشته باشه خدا کنه او دیندار باشه بیدین باشه فرق نه. هر کس که موقع صفت حیا داشته باشه از کارهای بد دوری مونه. واقعا نمیکنه از کارهایی که در نقصان چیسته انسانی با حیا دوری مونه. این چیزا هیچ ربطی هم به دین کس هم نداره. هیچ انسان موقع که ما دین اگر داشته باشیم خوب برای از مسیح اگر نداشته باشیم نه هیچ ربطی هم به دین نداره. واقعا نمیکنه. عجیبه. یک روایتی خواندم موقع روزی پیغمبر خدا پیش اصحاب نشسته بود گفت که اگر یک انسانی من ترک الخمر لغیر الله سقاه الله من رحیق المختوم. رسول خدا موقع اگر یک انسانی باید شراب خورده رو برای غیر خدا ایله کنه نه به خاطر اینکه چون خدا گفته نخور نه به خاطر غیر خدا ایله کنه. مثلا مثل حضرت جعفر ولی
अकल शिफामिदा की शराब दर हम जो खातिर लगा शराब खोर दो हम जो खातिर लगा बेखैर खुदा लगा चि मगर रसूल खुदा मगर अमी आदम रा खुदा वन मुताल रोज क़यामत सक़ाहुल्लाह मिन रहीक़ महतूम खुदा का शरबत बिहिश्ती से शराब में असहाब ताज्जुब में या अल्लाह लिगैरिल्लाह यानी बेखातिर खैर खुदा सरकना पास हम गुफ्त नअम वल्लाह सियानतन लिनफ्सिही उस खुदा कसम भी तरह चला चुन दरौ नफ्स के खुद व जिस्म खुद महफूज में चुन दरौ खुद कार न बल्कि दफत मनफात खुद कार खुदा खुशहाल मुशा कद शराब बिहिश्ती कद शरबत बिहिश्ती मुगशर सेराब मन रोज का इन्हें रंग खुदाई मेहरबान दरे अजीज शी कदर खूब मुशा की अगर मो बच्चा हाई खुद दमनी स्कूल हा आज आफ सालगी कद मसले गुनाह आशना ची कदर खूब मुशा की टीचर प्रिंसिपल जज्मो असाती जज्मो दमनी स्कूल आज आफ सालगी बच्चा कददी हकीकत आशना करो करने की अजीज मन अगर इंतखाबी इश्तिबाह करने की इंतखाबी इश्तिबाह तो बड़े पूरा जिंदगी तो तासीर गुजार रहा इंतखाब हाई पूरा दिक्कत कदा करें अंधी खातिर प्रिंसिपल व टीचर बाइक हम स्टूडेंट हर आजाद पे फिर कुछ इंतखाब करना हर चीज रचना की शिरा स्टूडेंट हर अगर हर चीज रचू हुकूमत या गलत दानिश बिदी उन्हें उस तरबियत ना मुशा बाद वक्त पेलू आजाद पेलू शिरा यदि स्टूडेंट आजाद बेलू ताकि वो इंतखाब करें बाद वक्त बेलू खैर है वो अगर दरौना में खाना एक साल वरिश आजाद बेलू इंतखाब खुद इंतखाब करें बेलू बेजाय दर खानदान बाजी कदो उन्हें तुम पबजी बाजी कदो फलान चीज बाजी कदो बेलू इंतखाब करना दर्स न खाना एजुकेशन हासिल न करना मार्क्स नहीं रहे फेल शुना क्लास फेलो आइश पेश पोरा इफत कुमना प्रिंसिपल अजुन जी दफ्तर बिजना पतर मादर अजुन जी मलामत करना दिगाई स्टूडेंट अजुन जी मसखरा करना शिरा हर रोज टेंशन की बिगड़ा वो फामा की यार एक इंतखाबी गलत कदम ची कदर आसारी बदतर ऊपर सर मनाजिल मुश्किल बेजार शुना दिस्ता तो इंतखाब को कद तमाम वजूद खुद बाद हिस्स मन की यार ना इंतखाब बात सोचा समझा बात मां करूं एक इंतखाब गलत में तो पूरा जिंदगी मरना वापस करा तो को बदबख्त शुदम मुगा ओनो जेवत कि मैं जारी वाला प्रिंसिपल जनाब मास्टर एक दूसरा मार्क्स की मां पास शुरू फल फलान जारी वाला ओनो के बस तुस बड़े सर जी एक तज़क्कुर भी दी बच्चे इंतखाब गलत करी इन्हीं नताइज से इन्हीं आसार से बच्चा आशना करो रोज अव्वली कॉन्सेप्ट गलत रख कि गुनाह यानी खाली कम कर खुदा नाराज मुशा कि गुनाह यानी अगर 4 दिन मुकद्दसात तेरे पाई पामाल मुनी ये कांसेप्ट गलत है बदल कुछ बने देंची तमाम रोज उसूलीदीन खुश खाली याद नहीं बच्चा याद भी दे बच्चा इंतखाब अस्तु असरी गलत तरह बड़ी जिंदगी अस्तु अदरोज अव्वल आशना सुना बाया ना बाया आजाद भी ना बच्चा रखा वो बेश कुछ इंतखाब करना मुतासिफाना बात पर रमजान खिलौने बच्चा रात को इंतखाब होना बेश तो भाई एक दफा बेल खोज इंतखाब करना खिलौना बेलू बाजार बोल बड़ी हर खिलौना पेश मायने में बेखर बरेश चल चुनो खिलौना मेख रहा माई दखाना बाजी न कच्ची खिलौना तो तुरंत मैदा मुशा या मैदा मुशा या जो खिलौना लज्जत न मुबरा मजा ने मिला बाजी का कच्चू बच्चा मुंह फामा क्या हो गई मैं गलत चीज इंतखाब करूँ दीदी नुकसान करूँ बाबे मन एक दफा बड़े मन खिलौना में आल खुदा को दोबारा कहीं देख रहा दुयमना दफा की खिलौना बेखाए देख रहा दिक्कत कर दोबारा खिलौना में सोच समझ कर खिलौने में खिलौना ही देखूं कि फायदे में बाशा खिलौना ही देखूं कि 4 रोज अच्छी लज्जत तुमरो इन्हें की सुबह रोज मनी सोसाइटी कदम खोर इश्क द इंतखाबी दोस्त को दिक्कत मुना द इंतखाबी स्कूल को दिक्कत मुना द इंतखाबी फील्ड को दिक्कत मुना द फलान पार्टी को दिक्कत मुना तो हर चीज को दोबारा दिक्कत सुन खबर कर अगर एक इंतखाबी इश्तिबाह करूं मखरा बड़े पूरी जिंदगी में मुतासिर मुशक्किल इजाजत भी दे हकीकती गुनाह आशना करने बच्चा आदम दियाली एक सलवात देखा नंबर मोहम्मद वाला सवाल असली मुताबाली सवाल असली मुताबाली कि मां एक खफा मनूंगा एक इश्तिबाह मनो कि 70 दरर खुद मन द नुकसान है खुद मन अम्मा खुदा दर गोल माया मरतू मरना राहत करे बस बराए दिखी
नहीं नमादा जरा कार करूं दरो जहन्नम मर कर सीधा दरो बरेज मदरो पैगंबरार रही न दरो ऑर्डर मुना मर दरो बायद नहीं तर करी अगर न कदी गुनाह असता नामशी दरो गुनाह मेला सवाल इस मुताबाल में शरा खुदा या तू शरा दरो तो खोल माई तू दरो मैं खुद दरो बदबख्त मुन खुदाया तू शरा दरो खोल माई दरो एक जवाब से मोदी शावाज करे ची खुदा बेखातिर ची खुदा दरो खुद खोल माया बेखातिर शिद्दत मोहब्बत खुदा निस्बत बंदा है चुन खुदा खुदा तो खुश करो बंदे मन में खान से जरा को कार करे चुन खुश करो ये जवाब मोदी शाह या तू ने जवाब दिगर मान शाह दबारी दी मसला अर्ज करूं तो खूब मसला बराए मोशमो हल शुरू इंशाल्लाह अलबत्ता असली जवाब अगर दिक्कत करे उनको जवाब दिशाओना तू जवाब दिगर हम अर्ज मुन के नाम कम कर ज़हन दिक्कत मुन ये चीज दिगर दलील है कि खुदा दरो माया हसासियत के शो में निस्बत बे मसले गुनाह दरो का जहन्नम तक में इंसान में दरो पैगंबर रही न दरो दस्तूर में दरो अम्र नहीं मुना दरो इंसान दर बड़ा इंसान दरो खत निशान निशा दरो ये चीज दलील है दिगेश की इंसान अजबत मौजूद सुस्त तंबल राहत तलब आसाइश तलब है कि बाजियत खैरियत मफादात व फायदा है पेशपाई गुरम लाना नहीं करना बाबू इस कदर इंसान सुस्त संबल अगर हम बाज़ औक़ात फायदा है तो तशखीस भी देखी फलान चीज का फायदे में फलान चीज का नुकसान मास्टर अगर तशखीस हम भी देखें चीज का फायदे मास्टर अजबत चुन मगजबत संबल सुस्त राहत तलब आसाइश तलब आराम तलब अस्तर नमो रब तरफ से फायदे कचिबाजी में रजिस लिदा मफादात को रजिस लिदा देर पाल वन मफादात अजबत सुस्त संबल अब तो फायदे तो नहीं फायदे तो इन्हें तो नुकसान तो नहीं तो फायदे तो अस्तर ना चुन इंसान राहत तलब सुस्त संबल इमाम सादिक अलैहिस्सलाम अजीब रिवायत है वाक़ई अजीब है इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मगर इंसान अजबत मौजूद तंबल राहत तलब आराम तलब आसाइश तलब अस्तर मगर अगर इंसान यानी मेदे शरीफ से अगर दर्द लग रहा है अगर मैं मेदा शिद्दत गुशनगी अगर दर्द लग रहा ना मगर बस की तंबल मुझे कदर दुम्बाले गजा खोदन न मोरता कि मोम रमो ये कदर सुस्त मुझे इंसान ये कदर आसाइश तलब ये शुक्र खुदा की अगर सिस्टम तैयार करते कि दुरून मेदा बेचारा को तो शिक्का बना कि बाबा की बुखर और मुमरी ना अम्मा अगर उनको दुरून दर्द न करना ना इमाम सादिक मुझे कदर इंसान बलो राहत तलब की बात ना मोर दुम्बाले गजा खोद वो खिरेजा मुझे बंदे खुदा लतीफ़ा मुफ्ती आदम इस्तार सुस्त संबल इस्तार आसाइश तलब इस्तार सुस्त मुगटन एक दफा मैं रोज एक दोस्त जमात गुस्मा बड़े से राय हल पैदा करा उसके को तो टेक्नोलॉजी पैदा करूं कि बचन अभिजन नॉन आमादा मुशा बने तो बचन अभिजन को टीवी रोशन मुशा बचन अभिजन को पंखा दाग मुशा बचन अभिजन को कुर्सी मसाज मिला बचन अभिजन को लाइटा दाग मुशा बचन अभिजन इतर मुशा गुफ्त शायद नाली खुशाले चौक चौक करना इस बात मुझे कौन सा है आली सर मुझे तो कौन सा है गुफ्त अभी बचन अमीर परेश को पैदा न कर अमीर बचन अच्छी चीज ना गुफ्ता तू ना मुझे माजियत मुशुम आजाद मुशुम में बचन रह जाई जाई मां बचन रह तो अमीर अच्छी चीज ना गुफ्त वहां के ना तरह नमोरा तुम बालिया नमोरा वहां खुद मुफा में इनका फायदे मत नमोरा खुद मुफा में उन चीज का नुकसान है मत बालना मुशा की बोरा खुद को बचाओ कर वाकई ना अमीर मने हम मसले कोरोना वायरस शुरू तो किन मसला अल्हम्दुलिल्लाह दमने शहर अजमो ममलकत अजमो खैर खूबशुदा वजियत अम्मा हम चुनान बरल एहतियात शर्त अखलस इंसान बाय एहतियात को रिजाइश अंजाम दिदा बिना शर्त अखलस खुदा मुफ्ता कि इंसान मुगा अम्मा दबाज मुल्का की जियादत डॉक्टर आइशन खुद को कुश्त अजबत की गुफ्त बाबा एक बलाई असर आला थर्स कदन वो एक सियासी मकासद व मफादात दी गई बात दिया बुदन कि खैली बेशर्त मर्दों थर्स कदन उस सारी जाए इंशाल्लाह बेहसाई सियासी शी माने में कायम कर इंसान साथ वायरस अस्ता जिसकी तबीयत में इजाद कर इना इस दर्जा बीमार एक चीज ऐसा दिगा एक चीज ऐसा की तरह बात यार खुलासा कम कर अजियत मुना दिगा डॉक्टर आइशन कुछ को हेल्थ मिनिस्ट्री कुछ को दवा एक वायरस से अस्ता दरो नुकसान मेरे गंदना अजियत मुना चुरा कर दिगरी न को दरन उतार न को बाय मास को पश बाय सोशल मीडिया रे आज को फलान कर दिया कर हम क्या
خیلی یا ضرور رعایت نمود شما خیلی نونا نمفهمید نقصان نه خوب نفهمید و سر پوش نمونه درو چون بالاخره انسان دیگه موجود آسایش طلب موجود سست موجود آرام طلب بابا مگه ماست که یک مونه ما نموشم مگه چرا بوشم مگه چی میتونه مگه که کارار فلان سست است واقعا نمیتونه پس خداوند متعال تامینگر نه خدا خو خالق ازی بنده دی خدا خالق ازی بشر دی خدا مو با ما کی چرنگ موجود ای امزو خاطر برای که خداوند متعال ای بنده کی بورد ضرر کار کنه ما چیکار منا مفادات چیره در صورت دستورات دین برایش نازل فایده هایش که د فایده است واسطه ما در صورت دستور دین ما من روزه دیگر واجب است برای تو در حالی که در خدا نگه ما بعضم باید روزه بگیرم چون در فایده هم است عزیزم شراب نخر حرام است برای حکم شرعی هم ده خمرو حرام مثلا در من قرآن و روایت هم ده چرا خدا این کار را در منه چون مگه اگر ما ایره قد جهنم خود ترس ندم ایره ما اگر ما قد عذاب خود ایره ترس ندم اگر ما ایره حکم نکنم دستور ندم امر و نهی نکنم ایره این بنده از من قدر آرام طلب است که نمونه این کار را برای این مور خود خور نابود مونه این برباد مونه خود خوره امزو خاطر خداوند متعال حالا به تعبیر غلط بنده حقیق خدا همی کار را کنه کده بنده اگر نکنه خود خور نابود مونه ایشو دولنه دلیل دویمنه دلیل چیه؟ دویمنه دلیل چیه است دوستان گرامی کی امی انسانی کی وقتی مفادات پیش پای ریزریزیت خود خود وقتی نمیدانه و او را وقتی که نمفهمه شما یا توقع دارین که این آدم یعنی امی آدمی که امی جسم ریزیت خود خود فایده شیر سابالی تشخیص نداده که چی بریزی خوبه چی بد است شما توقع دارین که این آدم او چیزهایی که در فایده روح شیسته اونها را تشخیص بده او چیزایی که در فایده آخرت شیسته اونها را تشخیص بده که آخرت را که ندیده روح را که ندیده البته فقط روح را احساس کنه مثلا درک کنه شده تو توقع داری امی آدم تنبل امی آدم که امی چیزای پیش پا افتاده را نمفهمه تو توقع داری آخرت را بفهمه باید روح را بفهمه مثلا نمفهمه این اونون جسته که خدا باز به قول ما دستور میده مگه عزیزم یعنی دستور این انجام ایده فایده روح تو است ای غذای روح تو است عزیز من اینی برنامه و پروگرام را که در نام دین برای تو رایگذارم برایش عمل کو آخرت و زندگی ابدی تو آباد مونه خود تو نمفهمی ما باید تو دستور بدیم و خدای تو چرا دستور میدی اما اصلی جواب عزیزم چون تو خوش تو ختم شد ما خوش دارم تو بنده ما هستی اینی وجه است پس اینی مسئله ما باید برای تو چیکار کنیم زنانی گرامی حل کنیم یک صلوات بخوان بر محمد एक सवाल अगर एक इंसान जिंदार अगर एक इंसान जिंदार अन्य मसले गुनाह की ताज़ा मो हल कर देता है हद दिर शिरा कम बेश कत हकीकत से आशना शुरू अगर अन्य मसला पर एक इंसान जिंदार हल न शुरू अन्य मसले गुनाह पर एक इंसान जिंदार हल न शुरू वजू आदम वक्त बड़े जिंदार हल न मुशक बड़े बेदीन दे सूरत हल न मुशली वक्त जिंदार बड़े हल न शुरू बड़े दिगा चलो फर्ज एक इंसान जिंदार अन्य मसला बड़े हल न शुरू ای رفت توحید را یاد گرفت ای عدل را یاد گرفت ای امامت را یاد گرفت نبوت را یاد گرفت معارف اصول دین را ای رچا زد یاد گرفت باور کنیم عزیزان گرامی هیچ کدام از اینا در درد شنا میکنه این را ما شما بگو هیچ کدام از اینا در درد از آدم نمو ای به معنای واقعی دیندار نموش تمام اینا قبول منه اصول دین را قبول منه تمام شرمای قبول منه خبری چیرنگ قبول منه در زور قبول نه مونږه برای خدا اعتقاد اورده خدا وجود داره پیغمبر شنم برایش ایمان اورده برای روز قیامت تمام چیزا ایمان اورده خبر از بچی مونږه توقیف این فرمای مونږه خدا قد پیغمبر خود تا پدر از مرد درگیر مرا اذیت کنه چطور مونږه خدا از اینجا درو دستور میدن پیغمبر شما دین جماعت دستور را برای ما ابلاغ مونه از بعد هم مگه اگر برای دستور عمل نکنی تو در جهنم مبرم این یعنی زورگویی مگه خدا در اون زور مگه مال مگه خدا سر از من سرزوری مونه مگه نمیتر چون حقیقت گناه را هنوز نفهمیدن
اون نفهمیده که به خاطر چی داره او خدا ما را دستور میده. اون نفهمیده که خدا به خاطر چی داره او جهنم را چی مرد رو ترک میده. اون نفهمیده که خدا برای چی پیغمبر برای از مرایی کرده. اون نفهمیده. اگر این مسئله را نفهمه و برایش حل نشونه، خدا کنه اصول دین را از موضوع را زیاد کنه باشه، آخرش هم ما اینمی گبرمونم. مگه پیغمبر خدا دید دیگه که مرا اذیت کنه. دیگه هیچ کار نمیمونه، مرا اذیت کنه. باور کی نمیکنه. عزیزان گرامی، مشکل امروز بشر، حداقل بشر امروز، حداقل انسان‌هایی که به عصر از ما در زندگی، مشکل امروز بشر خدا و دین خدا و قد پیغمبر خدا به خدا مسئله خود خدا نیست. این مسئله نیه که خدا را کس قبول داره یا نه. این مشکل بشر نیست. این جنگ را انسان‌ها قد خدا نداره که ما تو قبول دارم یا نه. اکثر انسان‌ها امروز خدا را قبول داره. این ما شمار بگم. اتیست بسیار کم است در دنیا. خدا را قبول داره. نه فقط قبول که داره که هیچی، مگه خدا را خوشم داره. بعض اوقات ما بیشتر قد خدا مناجات مونه. بعض اوقات اگو اشتباهی هم که مونه زمزی خدا کمک هم میخواه. اکثر انسان پس شری امروز قد خدا در سر اصل وجود خدا نیه. مشکلی نیه. حتی مشکل انسان امروز برای ازی هم نیه که پیغمبرایش را در عنوان انسانهای برتر و بهتر قبول مونه یا نمونه. در سر باور کن در سر ازی مشکل نیه. خب پس مشکل سر چیه؟ اگر مشکل سر اصل قبول کردن خدا نیه، سر اصل نبوت نیه، سر اصل معاد نیه، یعنی از لحاظ اعتقادی تمام از بشر بود قبول داره. شما اگر بشر را آزاد بیرین او خود به خود مورا وجود خدا را ثابت مونه برای خود. کمی دیگه هم که شرطایم دیدیم او برای قیامت هم اعتقاد پیدا مونه. شما رو ما این شو چلنج مونم. یک دانه آیه قرآن از من قرآن شما برای از مبین که دایرکت وجود خدا را مانی. یک دانه آیه قرآن که باید فول دایرکتلی یک دلیل برای اثبات وجود خدا داده باشه. این دایرکتلی آیات وجود داره. به طور غیر مستقیم خدا داره وجود خود ثابت کنه من قرآن. اما یک جایی است که به طور دایرکت خدا باید من قرآن وجود خود ثابت کنه. چرا؟ چون یک چیزی واضح است وجود خدا. هر کس قبول مونه. کم ذره تو اسپیس بدی و قبول مونه خدا. زود قبول مونه. کتاب‌های عقاید لکای شده خیلی شما من آیات بدل کردین. نه، تمام این استدلال هر بشر قد ذریعه عقل خود از اینا رسیده. تمام اعتقاد دلایلی که برای وجود آخرت وجود داره دلایل بسیار متقن و مضبوطی عقلی وجود داره. این هر بشر قد چیز نشی رسیده، قد عقل از خودش رسیده. پس معلوم باشه مشکل اصلی بشر قد خدا و دین خدا، مسئله قبول کردن خدا از لحاظ اعتقادی، از لحاظ تئوری، مسئله اصل معادی چیزا نیه. مسئله اصلی بشر قد خدا و دین خدا. پس مسئله انسان قد خدا و دین خدا سر چیه؟ جنگ انسان قد خدا سر چیه؟ خدا قد چیز قد سری کدام مسئله قد انسانی قدر حساس شده. عزیزان محترم، خدا و متعال مسئلهش انسان، مسئلهش قد خدا مسئله گناه. این مسئله گناه. عرض کردم حتی مشکل انسان ها ایم نیست که پیغمبران در این عنوان انسان های برتر و بهتر از خود قبول داشته باشند. چرا؟ چون مثلا شما امی آدماری درش بودی عزیزم بیاید لازم کار دارم. از یک سوال پرسان کنم. یک لازم وریم دین را خدا و جهنم و دستور و احکام تمام را یک دفعه بیلساید. نه پیغمبران تمام بیلساید. ما یک سوال دارم. آیا تو قبول داری که در منیم دی دنیا بعضی از انسان هست تو داره بهتر؟ چی موقع جوابش پوزیتیو یا نگاتیو؟ حتما پوزیتیو. بگه تو ماده دین من کار ندارم، نبوت و نبیا انبیا امامت تمام را کنار کنی. فقط همین آیا تو قبول نداری که بعضی از انسان ها در منیم دی دنیا تو داره بهتر؟ موقع بله بهتر، خیلی از مقدر بهتر. و این چیز ناراحت هم نمونه شد، بچی هم نماید چیز قبول دارم موقع اینمی که یک انسان درو قبول مونه که بعضی از انسان ها میتونست مقدر بهتر باشه، او نبوت و امامت قبول کرده. او قبول کرده نبوت امامت. چون پیغمبرها و امام یعنی انسان هایی که دیگر بهتر است او قبول کرده. پس مشکل انسان ها قد خدا و دین خدا سری قبولی از این نیه که پیغمبرها از مقدر بهتر است یا نه امام از مقدر این سر از این نیه است. مشکل سر از این نیه. باور کنید. چرا؟ ما شما سوال پرسان کنیم. ماشاءالله انشاءالله که تمام شما تاریخ را کم و بیش مطالعه کرده. آیا رسول خدا قبل از اینکه بله رسالت مبعوث شونه در منی جزیره العرب یک آدم خوب بود یا نبود؟ بود یا نبود؟ همون خبری بود. آیا رسول خدا قبل از اینکه مبعوث شونه در رسالت
بهترین جوان مکه بود یا نبود؟ اصلا شما سوال رسول خدا را قبل از رسالت صادق و امین میگفت یا بعد از رسالت؟ قبل از رسالت چه صادق و امین؟ قبل از رسالت خیلی آدم خوبیه. اما داستانی حجر الاسود را خوش شنیدین که قبایل عرب مایا خانه کعبه دوباره پیر مونه، دوباره از نو تعمیر مونه. آن ممنه که کی کدام قبیله باید حجر الاسود را بیچسباندن در کعبه. جمع مشه سری قبایل عرب. دیدیم که اونا و زمان چقدر تعصبی قبیله‌ای هم داشت. او قبیله گفت ما باید پیچ کنم، میره اون قبیلهش گفت ما باید پیچ کنم. دست به جابه شدن و جنگ و جدل و تا هفته‌ها طول کشید. یک مرتبه مگر رسول خدا صلی الله علیه و آله اجازه میدین گفت ما همین حجر الاسود رو ما پیچ کنم؟ گفت چشم بله. کی است تو بده بهتر؟ بیا گفت پیچ کنم. در حالی که چند روز پیش امینا جنگ میکرد که باید قبیله از ما باشه. بالاخره رسول خدا که یک تن آدم یه گل تو قبیله. اما تعصب قبیله‌ای رفت. چرا؟ چون از بد خوش داشت رسول خدا. از بد که خلاصه قائل بودن که بهترین آدم روی زمین میست. اما حجر الاسود را نسبت. اما امان از روزی که رسول خدا برای رسالت مبعوث شد و سر صبحش رسول خدا شروع کرد دستور دادن، شروع کرد خط و نشان کشیدن، شروع کرد گناه خطای انسان ها را نمشه گناه ایشتن، شروع کرد اطاعت و معصیت را بادر برایش کشیدن، شروع کرد گفت اگر خطا کردی گناه وزبات تو در جهنم ممری. ایت وزما اطاعت کرد. دستور عبد زمانی که رسول خدا شروع کرد دستور دادن را بدترین آدم در روی جزیره العرب. مشکلی از اونا قد خود شخصی رسول خدا نیه. ابو جهل یک روز از ولی کوچه های مدینه درو تیر میشد. این البته بعد از رسالت قصه ہے. موگه گوز درو تیر میشد که دوست خود این رسول خدا هم درو بدر میشد. موگه ایلا بولا تو خد کسنی خالی دوست شد. دید کسنی موگه دبل که طرف رسول خدا دعوه شد. مضبوط موگه بغل کدید لازم. بغل کد از بعد لکت هیچ گپ نزد. آمد دوست گفت چی شد چیکار کردی؟ مگر قبول کردی شیره؟ مگر رسالت چی قبول کرده؟ گفت نه رسالت چی هیچ وقت قبول نکنم. گفت پس چرا؟ گفت خود چی خوش نکنم. از بس نازنی نکنم. خیلی گفت خود چی خوش نکنم. اصلا گفت راحت شدم. از چند دیر میخواست یک دفعه میرد بغل کنم. از بس که موجود خوبیه. اما رسالت چی؟ گفت نه دیگه رسالت چی خوش نکنم. دستور میده آدم رو. آدم رو نمگه آدم. قبول ندارم خود. پس مشکل انسان ها قد دین و پیغمبران مسئله دیم یک یعنی آدم از مگر بهتر است. نه خیلی قبول ده بسیار در راحتی هم کن. پس مشکل سر چیه؟ مشکل اون زمانی تو کم کرا امی انسان کم پیشم بودی بیچاره گور زیاد پسند نہیں قدر خراب نکنی. این انسان کم پیشم ده ایالی ما قبول دارم که ما خطا میکنم و ایرم قبول دارم که خطا در ضرری از ماست و حتی ایرم قبول دارم که ما باید در صدد جبران از گناه خطا هم باید باشم. یار ما قبول دارم این تو ما پیشم دارم قبول کردم که خطا میکنم و این خطای ما نقصانات داره و ما باید اونا رو چیکار کنم جبرانم کنم. یعنی موقع چیکار پیش آمدم تا اینکه مشکل نداره. مشکل از کجا شروع میشه؟ مشکل از اینجا شروع میشه موقع پیغمبر تو چرا نامی از این خطای از من گناه میدی؟ تو چرا برای از این خطای از من طرف خدای خود دستور میدی؟ چرا مرا حکم میدی؟ چرا در مرا امر و نهی در اونی اینجا موقع جنگ از موقع دستور شروع میشه. نه که موقع مرا دستور ندی دستور ندی مرا ما فهمیدم خود ما که خطا منم و خطای من نقصانم داره ما تو چه دستور میدیم موقع مای اون از اونجا موقع جنگ انسان قدم بیا شروع میشه. به خدا قسم اگر یک نبی باید خالی درس اخلاق بگه یک پیغمبر باید تمام روز بیش درس اخلاق بگه خود اخلاقی نقطه ها بگه. به خدا قدر دی پیغمبر هیچ انسان مشکل نداره تمام چیز خوش داره. مثل لقمان حکیم رو قرآن شنیدید. لقمان حکیم پیغمبر نبوده اما گواهی حکیمانه ای میزده. تمام آدم خوش داشت. هیچ کس قد لقمان حکیم مشکل نداشت. چرا؟ چون تمام روز ایمان درس اخلاق میده. باور کنید هیچ مشکل. اما خداوند متعال در قرآن میگه هر پیغمبری را که ما رایی کردم برای مردم و این پیغمبر رفت مردم را امر و نهی کرد و امر و نهی پیغمبرها قد هوای نفسی بعضی از انسان ها چکراو پیدا کردن اونمو انسان ها و پیغمبر را یا کشتن یا گفتن تو دروغ گویی. اما تا زمانی که درس اخلاق میداد خیلی آدم خوبی باور کنید. قد از مو طالب علم لانی در برخورد من مردم دمانی سوسایتی باور کنید. تا زمانی که دمانی معلوم منی فیسبوک کم بیش اکتیو است مجبوریه باید از میدانم کار شد. تا زمانی که دمانی فیسبوک پست های اخلاقی میدی
एगो जिक्र मगी यानी जिक्र द बरे चीज खूब असता यानी फलान जिक्र बरे फलान चीज खूब असता दरसाई अखलाकी में दी मसलन मगी तरबियत औलाद यानी रंग असता मसलन मनी मसाइल जन शोहरी नीचे दार रियायत तो लाइका मुझे पोस्ट आई ना तो खुश मुना 500 नफर शेर मुना 20,000 द नबी मुझे तमाम खुश दर अना जगह गवाही अखलाकी मुझे खूब को गवाह मुझे यानी खूब मुल्लाया तभी का चीज कार ना दरम मैंने भी खूब मुझे अम्मा एक रोज बेहतर है ग्रुप आई फेसबुक एक तना कम तरह मुतनाज़े पोस्ट करें रिलेटेड वो दबाव या मसाइल जामिया मसला यकीन को लाइक की खुदा खुदा फजल ना मर्दम लाइक कर दताई शी निज़िका शफ्ता तना कमेंटी हम जुबद बेरा वाला अंदर खूब नहीं मार एक गणेश को खूब शुक्र तुम चेहरे को निशोदा भी हाँ तुम दुमला वो देखिए दासी चंगाओ मुझे वो खबर ना तो ख्याल करें तो खाली दर्द इखलाक में भी बावर करें ता ज़माने की बाई दर्द इखलाक भी दी कार द हद हुदूद इलाही द मने जामिया न दश्तबाशी कार द हवाहाई नफसानी बाज़िया द मने जामिया न दश्तबाशी कार द मसाइल सियासी जामिया न दश्तबाशी कार द मसाइल इक्तिसादी जामिया न दश्तबाशी कार द मसाइल तालीम जामिया न दश्तबाशी बिश्ने देख में गोशे मस्जिद दर्द अखलाक होगी बे खुदा माया तू पैसा ना तू मिले हालांकि द मने जाना मुलार कर पैसा ना मिले वो मुल्लाई के हमने बेगम बाशा ना मुझे हमारे पैसा मिले अंती का बात सब अम्मा ता ज़माने की पाई द मने जामे द हद हुदूद खुदा वन मुताल्लिक़ बिज़नी ता ज़माने की पाई द मने जामिया व मने सोसाइटी खिलाफ बाज़ियत फसादात व खिलाफ बाज़ियत मुनाफिकत हा आवाज बाल करी हम दुरुस्त बात का तो जंग शुरू में तुझने खून तुम शमदुरुस्त वो नहीं कहा बावर की बारहा बाज़िया इसकी द मने कमेंट दिल से हम तफ्त दिल से ताना मुशब दिन बॉक्स की चीज बनाता हूं उफ फलानी तो इतर उतर फलाना अल्लाह बावर मोहम्मद व आले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु मुश्किल इंसानी इमरोज कद खुदा व दीन खुदा मसअले अखलाक हम नहीं अस्तादिदानी करा इरम मा खिदमत शुमात का दसरी अखलाक हम मसअला ना दरी कद खुदा इमी इंसान हा इनकी इंसान बाअखलाक बायत बाशा तो हम कबूल दरान मुबायत तमाम इंसान हा बाअखलाक बाश अखलाक खैली चीज खूबी है मसलन दमने फिल्म अगर बेखाया या बदअखलाकी रा निशान बिदा एक कैरेक्टर रमाइरा पूरा एक चार जना बदअखलाकी दमने रोल शी इंसर मुना मसलन चार जना कारी बदअखलाकी रा मने रोल शी दाखिल मुना निशान में की अगर बेखाया मतलब निशान में की कैरेक्टर बद अस्त दमने की फिल्म चार जना खसलत हाई बदअखलाकी रा मने जो निशान में दमने वो यानी अखलाक है قد مسألة أخلاق إيش كانت مشكلة مثلا شما یک انسان رو اینجا بیشتر بگیم آیا بذل و بخشش کدو کمک کردن به نیازمندا دستگیری نیازمندا کمک کردن انسان ضرورتمند آیا این چیزی بدی است یا خوبی است تمام میگن خیلی چیز خوبی است خیلی چیز خوبیه انسان نیازمندا و ضرورتمندها رو باید چیکار کنه کمک کنه خیلی چیز خوبیه اما امی آدم را امی بذل و بخشش کردن در صورت یک حکم شرعی برایش بیان کنم که عزیز من خدای تو برای تو واجب کرده که تو باید از من مال خود زکات بدی و خمس بدی امی آدم که دو منت پیش مقتینا و چیزای خوبی است ما تا تو جنگ شده اینا موقع باز یا خون شده باز موقع پای خمس زکات تا بولو خو عزیز من چی فرقی داره اون بذل و بخشش کرده اون کمک به فقرای اون کمک به نیازمندای این تازه خدا باید تو واجب کرده این هم کمک به نیازمندای این هم کمک به فقرای اما تو قبول داره اینجا بدمایی که دین جنگ بودی داره این قبول نمونی چرا یک ویلفیر سنتر اگر واز شونه از مردم اگر دونیشن بخواهی که با این فقرا را کمک کنیم به خدا گروه دونیشن میده نه 1000 روپے دونیشن میده شده اما اگر یک عالم باید قد حکم خداوند متعال باید بگه خدای تو برای تو واجب کرده که تو از من مال خود زکات بدی تا نیازمندای جامعه کمک شونه اونجا بس قد خدا برای جنگ اعلان جنگ کنه اونجا بد شده متوجه مشکل چیه مشکلی نیه مشکل سر مسائل اخلاق نہیں ہے ہر کس خبر در خصاصت بد چیز است ہر کس خبر در کنجوسی بد چیز است ہر کس خبر در بخل بد چیز است اما اگر اینمی چیز را قد یک حکم شرعی قد یک دستور برایش نازل کنه این آدم اعلان جنگ منعقد ہما گوش نمونم بگم تمام شد را بس اینی مشکل است عزیزان گرامی پروردگار عالم انسان را خلق نکرده که صرفا یک انسانی خوبی باشد ما برای خوب بودن خلق نشدیم
محتا برای این خلق نشدن که خطا نکنیم. نه خیلی از هیچ خطایی در زندگی خود نمونه. خب که چی آخرش میخواد؟ محتا برای این خلق نشده که سکسسفول باشی من زندگی خود، کامیاب باشی در هر بعد زندگی خود. چرا؟ چون عزیزان گرامی انسان در هر مرحله زندگی خود که کامیابی حاصل کنه بازم دلچی گرفته یا بازم غمگین است، بازم یک چیزی بیشتر میخواد. چرا؟ چون هنوز در اون چیزی نرسیده که برایش خلق شده انسان. زمانی ایران چند سال پیش ریسرچ کردن، بچه هایی که سیکند ایر کلیر مونه اکثرش به دپریشن مبتلا میشه. الان که اسلامی ملک است، بچه هایی که سیکند ایر کلیر مونه اکثرش به دپریشن مبتلا میشه. چرا؟ چون بنده خدا که دشتون بود مفتینان که متریک کردن انشاءالله باز یک چیزی موشه اتفاقی مفت دید که متریک هم که رسیده متریک هم پاس مونه قد خود خمیرم را چی مثلا چی شد؟ خب خیره معالی بود سیکند ایر میخوایی کنی دیگه. خب چلو برد سیکند ایر هم که کلیر مونه از بعد باز قد خود مونه عزیزم این سکسس هم خود حاصل کردی باز کی چی مثلا باز کی چی یعنی کی چی اون در دپریشن مبتلا میشه. چرا؟ چون برای این چیزی که خلق شده در دو دابانی نرسیده، اصلا نمفهمه که ما برای چی خلق شدم. ام تو خاطر این خود بیچاره در سیکند ایره بعضی هایشی کم در هوشیارتر و خود زیاد بازی میده. سیکند ایره تیر نم بی ای مونه ماسترز مونه نمیدونم پی اچ دی مونه. در چند سال پیش در ژاپن یک دنه دکتر 70 ساله خودکشی کرد. یک دکتر بسیارم کامیاب دکتر بود، بسیارم سکسسفول دکتر بود اون فیلد، اما در 70 سالگی خودکشی کرد. چرا؟ چون بعد از 70 سال زمانی 70 سال این کامیابی را حاصل کنه اون کامیابی را حاصل کنه، بعد از هر کامیابی دلش گرفته بود یعنی که چی مثلا تو که کاری خب که چی مثلا بس خود کو بازی میره. نه خو اینی فیلد گرفت که تو بعد پیشنهادشو بود بگیر اون فیلد بود منش اسپیشلاایزیشن کنه مثلا. خب اون گرفت که چی بعد از 70 سال این کیچی شده چیکار کرد؟ خسته کرد. آخر نه ختم کنه بابا فایده نداره به بیهوده زندگی. چرا این کار را مونه؟ چون برای این چیزی خلق شده در دنیا است. بنده خدا تو برای ارتباطی با خدا خلق شد، تو برای این خلق نشدی خالی یک آدم خوبی باشی، صرفا یک آدم خوبی باشی این برای این خلق نشدی. 4 دنه کامیابی من دنیا حاصل کنی اینا اگر در راستای ارتباطی با خدا باشه تمام این کامیابی های تو لحظه عبادت است. لحظه تعلیم حاصل کردن تمام اینا عبادت میشه. چون تو در مسیر ارتباطی با خدا در اینا انجام میدی. و ارتباطی با خدا ارتباط انسان قد خدا چی رنگ ارتباط است؟ ارتباط عبد و مولا است. ارتباط انسان با خدا ارتباط عبد و مولا است. تو باید بدانی خدا مولایتی و تو عبد خدایی. و وقتی که عبد شدی وقتی در حقیقت رسیدی و حس عبودیت من تو دستت اونو تو بعد است که تو تشنه دستور گوش کردن خدا باشی. اونو تو باید در بدر میگشتی خدای دستور چیه. وقتی صبح خوابال باشی اولین توجه که در خدای دستور چیه ما خوابال شدم دستور بده خدای من. چرا؟ چون فهمیده ما عبد خدا هستم، لذت چشیده فهمیده که اگر عبد خدا باشم ریزه کامیابی هم در من زندگی من مثل یک کوه ولی برای مکلان و لذت بخش است. او فهمیده که ما برای چی خلق شدم، او فهمیده ما برای ابدیت خلق شدم، او فهمیده ما برای ارتباطی با خدای نامحدود خلق شدم. امزو خاطر درو لذت مبر از دستورات خداوند میخواد. یک نمونه شما بدون زحمت شما تمام یک نمونه با این بولین توخ کنین که در کجا یک انسان حس عبودیت در چه دست میده. بسیار قد تمام وجود خواهم این حس عبودیت را احساس کنید. در کجا؟ در حج. در حج که شما انشاءالله خدا تمام شما با معرفت حج نصیب کنه انشاءالله. در حج که شما برید در منی حج شما تو که عجیباری به احکام داره. اول خمای از تمام دنیا تو کچ میده. در جان تو یک لباسی میده مثل کفن بری. لباس دنیا را دور مونه. مگر اگر پرفیوم بیزی باید یک دنه گوسفند بیزی بدعت است. اگر یک دنه پاشه را بگیری اونج بکش باید یک دنه گوسفند بیدی. زیری سایه نباید بوری. باید همیشه زیری گرمی باشی. استراحت دنیاوی را لازم میگیره. فلان جای باید اینی کار کنی، فلان جای باید اونو کار کنی. خدا برای یک مدت محدود قد دستوراتی از خود کاری مونه که خدا قد دستورات از خود دیگر از دنیا فول کچ مونه. از دنیا که فول کچ مونه این بنده تمام وجود خود احساس عبودیت خداوندی متعال مونه. امزو خاطر علمایی که قد کاروانهای حج حجات ده حج موره مای قصه مونه. مگه وقتی که ده حج موری حاجیا مگه عجیب مگه دنبال تو مای حاجی آقا مگه اینجا ما چیکار کنم؟ اینجا دستور خدا چیه؟ من صفا و مرما مورد واسه جبل حاجی آقا اینجا باید چیکار کنم؟ این قدم کو باید فال کنم یا نکنم؟ حاجی آقا این خواب باید کنم یا نکنم؟ وقتی هم که در تیم طواف مای
خدا در جان شیلا نه اما ای در جان علم دو اجازه کو دستور نه خدا دستور نه خالی چا نه اگر ای دستور مستحبی مگه بگی بابا خدا جان تو لگ مگه نه ما خوش دارم که بدانم خدا دستور بده در دنبال دستور دیا یک قدر سخت احکام داره موی به موی باید تو انجام بدی گفتم استراحت تو لازم میگه حق نداره زیر سایه بولی امی علما قصه مونه مگه وقتی امی حاجیا حج که تمام میشه مگه وقتی که حج تمام میشه مگه اونجا در صحرای مکه مگه میشه زار و قطار گریه وقتی شروع یزیدی باش آزاد شدی خوشحال باش دیگه دستور نیه خوشحال باش دیگه استراحت میتونی دیگه میتونی پاشا بکشی مثلا هیچ مشکلی وجود نداره مگه نه دل ما برای دستورات خدا تنگ شده ما تازه فهمیده بودم که عبد خدا بودن چی لذتی داره تازه فهمیده وقتی که عبد خدا بودن را بفهمیدن از بعد توبه کدوم منیش لذت پیدا کنه هی از بعد بانا پیدا نه که چیرنگ ما بولیم پیش خدا توبه کنه از بعد استغفار کدو باب شواد میشه از بعد مثل امام سجاد وری میشه گناه هم نمونی لیکن دعای ابو حمزه سومالی زار و قطار گریه کد از خدا بخشش میخواد خدای مرا ببخش ما خوب وظیفه انجام ندادم خدای ما خوب دستور انجام ندادم مرا ببخش خدا دنبال بهانه میگشت عبد امام سجاد مگه ما قد عبودیت است تو دل ما عیش منی دعای ابو حمزه سومالی است مگه یا الهی یا سیدی و مولای عاش قلبی بذکرک مگه خدای ما قد یادی است تو قلبی از ما عیش منم این جملات امام سجاد علیه السلام و شما تو وقتی چیرنگا استغفار کنیم امام دنبال بهانه میگرده چیرنگا ما بود بارگاه خدا بگم خدایا مرا ببخشو ما خوب دستورات خوب انجام ندادم اونو تیم است که توبه و استغفار برای انسان لذت بخش میشه خیلی معذرت میخوایم شما خیلی وقت شما خیلی عزیزان گرامی اگر انسان اهل دستور باشه نه اگر انسان عبد خدا تیار شونه و دستور گوش کردن را شروع کنه البته ایرم شما رو بگم شوای بعدم انشاءالله کم اینا لفتر صبح شو کم داره بهتاز مو کم داره پرکتیکل میشه دستورات شما رو میدی انشاءالله سر صبح امو دیمنا پورشنی توپیک از شروع میشه این خود درباره حقیقت گناه بود اگر توپیک دیاد شما باشه توپیکی است که حقیقت گناه چیه و راههای دوری از گناه چیه انشاءالله سر صبح موری طرف از دیمنا پورشنی گناه کوشش من توپیک رو بحث کردن دربارش اگر انسان عزیزان گرامی اهل دستور گوش کردن شونه نه به خدا امی مشکلات و مسائل و بلاها تحملش برای انسان آسان شده به خدا آسان میشه اونو تیم شما مفهمین که ابا عبدالله الحسین چرا به منی گودی قتلگاه به شدت آرامیش داشتن راوی مگه هر چقدر که عصر عاشورا نزدیکتر شده مراد امو قدر مگه چهره امام حسین شادابتر شده مراد نورانیتر شده مراد چرا؟ چون ابا عبدالله الحسین ابا عبدالله هست خبر داریم سر امام حسین ابا عبدالله مگه پدر عبدالله نه که امام حسین علیه السلام به خاطری که یک فرزند به نام عبدالله داشته باشن دو خاطر ابا عبدالله نه امام حسین مگه پدر تمام عباد خدا چرا این گبر مگه چون معراج عبودیت امام حسین رسید امام حسین تمام زندگی خود موی به موی دنبال دستور خدا بود امزو خاطر به گودی قتلگاه آیا اما حسین درو چهرهش نورانی تر شده شادابتر و آرامتر شده مشکلات تحملش آسان میشه این روز اگر ما یک دنه ویرس درو مایا مرا ترس میده و ما درو زندگی ما مختل میشه به خاطر چیه؟ به خاطر امزیه که ما متاسفانه اهل دستور گوش کدو نبودم به خاطر امزیه که ما خدای خود نشناختم که چقدر مهربانه من نشناختم خدای خود ما نسبت به خدای خود بدگمان هستم متاسفانه خیالم خدا دقم از منی مر فراموش کرد نه اهل دستور اگر انسان باشی اهل دستور اگر باشی ریزه بچه تو بعد تحمل کلانترین بلاها را تحمل میشه ریزه بچه اگر تو اهل دستور باید و این بوری زمانی سرزمین کربلا از ابا عبدالله الحسین علیه السلام که در اوج عبودیت است از اونجا گرفته بیا تا ریزه اولادهای ابا عبدالله الحسین باور کنید این گرنه تعجب مانه بابا یک دختر 3 ساله
3 साल है मगर एक दख्तर 3 साल चीकदर तहम्मुल दरा तो रखोगा अमा तो अमी दख्तर 3 साल अल्लाह अमी दख्तर 3 साल बाद از اینکه تو هوش مایه وقتی که مگه اما جان حضرت زینب را میبینه نه آو میخواید شی نه نالمون پیشی هیچی نمونه تا که میبینه مگه اما جان امو چادر شما دا کجا اما جان حجابی برو رفتو والا شما کجا چرا این سوال را من رقیه 3 ساله واقع چون خرقی در عبودیت چون امام حسین او را اهل دستور گوش کردن بار آورده الله اکبر ما از محضر پدرها معذرت میخواهیم انشاءالله دختر دیزاری که مگه گوشهایش که سراخ کنیم مگه اولین بار که میخوای گوشواره دا گوشی کنیم مگه او زخمش درد مونه مگه مادر تحمل نمیتونه مگه پیش بابیش رینه اور مگه بابیت گوشواره دا گوشت کنه بابیش هم وقتی میخوای گوشواره دا گوشی کنه هی ناز میدشته دختر عزیزم اینالی تمام میشه اینالی درد ختم میشه دخترم یک ذره دیگه تحمل به اینالی ختم میشه ناز داده اور ختم مونه اما عزادارا در روزش در شام قریبا دختر 3 ساله حسین هرچی اونا نجیب را گفت خود ما گوشواره ها را تو را میدم خود ما تو را میدم اما نجیب گوشواره ها را کش کنک گوشی رو قیده پاره شدک گوشواره را چی بودی نجیب دختر 3 ساله آخر دختر از خود برا مادر سوغات دادم مورم دختر حسین را خارت منم سوغاچی را برای تو میرم ای کاش در غارت گوشواره ها اکتفا مکدک رقیه عجیب قد بابا وابسته بود دختر بابایا کاروان اسرا را افتاد مگر رقیه از بس دنبال بابا بودک از کاروان پس ممنه زینب کبرا سلام الله علیها مگر شدت خستگی و بلاها خواب رفته بود دمن محمل یک مرتبه مگه وقتی زینب کبرا از خواب بیدار میشه میبینه رقیه نیم من یک محمل خدای رقیه کجا شد ویلا یادگار برادر کجا شد گم کردم یادگار برادر ما یک ساربان مگه یک دنه دختر گم شده تو را خدا بارین پیدا کن شده ساربان کیه ساربان قاتل بابی رقیه ساربان شمر است حالی شمر میخواه یک آدم را دنبال دختری 3 ساله رای کنه یک دن سپاهی را مگه فلانی تو برو پیدا کنه این سپاهی در عین حالی که بد اخلاق است خسته شده مگه فلانی ما هم خسته است میگه کسی دیگر نبودی مگه ما تو را در بیدم تو برو پیدا کنه حالا شما یک لحظه تصور کنید یک دن سپاهی بد اخلاق یک دن سپاهی خسته یک دن سپاهی به حوصله میخواه ما را دختر 3 ساله پیدا کنه بده میرا کنن خود چی مگه خدا کنه دستای منایی یک دفعه که مگه مای نزدیک موشه منگرنه یک دنه دختر زیر بوچه خار در او لرزه منه در او می لرزه تا می بینه یک آدم مایا دستای خود انتر میگره در خود عمل لرزن از سبتا بالی منه در او بزن تو نزل منه ما فقط با ما میخواهیم در خدا لرزن اما آیا گوش منه بد اخلاقه به حوصله هرچی رقیه دستای خود گرفت منه لرزن اما مگه چنان سیلی میزنه تا چند نفته جای انگوشتری برای صورت یک دختر 3 ساله بمونم آشرو کمال الله زادارا زیاد خانه نمیتنم ما بعد یک جمله ساده دارا امی دختر مای رئیس در شامی غریبا دمنه خرابه شام بس چند جمله دیگه سال زنده باشیم یا نباشیم دیگه سال ما بهترین پرسه بیدیم امام حسین یا نه دیگه سال ما بهترین این 3 ساله را یاد کنیم یا نه من خرابه شام مگه وقت مختصر کنم برای شما مگه وقتی که سر مریده حسین میره برای بغل رقیه میره
दो कौल दरे एक कौल मगा रुकैया था कि मगा सने पूरी दरे बाबा मिंगलना एक चीना मगा मुझे शहीद मुझा और मुझे मुफ्त मगा अम्मा या कौल दिगर रावी मगा ता रुकैया सने बाबा मिंगलना मगा शुरू मने नाज़दन सने बाबा नक्शुम करन शुरू मने दर्द दिल करन ऐ बाबा हुसैन ने खराब खुशामदी बाबा हुसैन दर्द दिल आई तरफ बाबा हुसैन दराह नबूदी از بله شطور افتادو اندم که من از ناقه افتادم و غش کردم بابا تو کجا بودی از ما تو جدا بودی بابا مورو منه دربار ابن زیاد برده بودن بابا درباری ها شراب مخوردن طرفیت مهنگا اندم که مرا دشمن فرمان کنیزی داد بابا تو کجا بودی از ما تو جدا بودی بابا یک زنیشن فرمان کنیزی داد بابا تو کجا بودی شاید امام حسین سری بریده‌ای جواب داده باشد اندم که تو را دشمن فرمان کنیزی داد در پشت طلا بودم مشغول دعا بودم راوی مگه وقتی سری امام حسین بده بودن مگه چمای امام حسین واز بود ولی خدایا کرامت دارد مگه تمام را در او نگاه میکرد راوی مگه دانه دانه دخترای حسین نگاه میکرد در حسین میدانه چه کار میشه اما راوی مگه تا که مگه چمای حسین برای زینب گفته چمای حسین بند میشه یعنی چی؟ یعنی خواهرم زینب حسین شرمنده